حال میده قایق سواری. قشنگ ضد هواییاشون میدیدیم، از اونم به وقت ایران شروع شد. تو چند ثانیه میام بالا سرت. منم یه دونه ماهی گرفتم، پدر بزرگشون رو گرفتم. یعنی از قاچاق مواد بدتره. در جا جی پی اس همو زدم. یکی از کارهایی که تو بندر عباس باید بکنید و لذت ببرید اینه که برید ماهیگیری. و ما هم نشستیم تو وانت با دوستم وحید، قبلا باهاش آشنا شدید، میخوایم بریم ماهیگیری، میخوایم الان بریم دنبال بنزین و اینا. دیشب خورده تعمیرات قایق داشتیم، همه رو انجام دادیم. الان داریم میریم لب ساحل. ساعت تقریبا 5 بعد از ظهره، چون خیلی بندر عباس گرمه. بعد تو این ساعتا بری کل شب رو میخوایم ماهیگیری کنیم. دعا کنید ماهی بگیریم که به شما هم نشون بدیم به چه صورت ماهیای جنوب، چون معمولا خیلی بزرگ و باحاله. میریم با هم بچه‌ها لذت ببریم، همراه ما باشید. خب داریم وسایل‌ها رو آماده می‌کنیم. رسیدیم اینجا دم خونه رفیقم محمدم قبلا توی یکی از ویدیوام دیدید. وسایل‌ها رو داریم کم کم می‌ذاریم تو این وانت و بریم سمت ساحل که سوار قایق شیم. اومدیم پمپ بنزین، می‌خوایم بنزین بزنیم تو این چیزه، تو این بشکه. یه چیز راجع به پمپ بنزین اینجا اینه که بچه‌ها توی بندر عباس بنزین سهمیه بندیه. عرضم به خدمتتون که چیه؟ ظرف ممنوعه ببند. میخوام برای دریا میخوایم دیگه. اصلا واسه هر چی ببند. دیگه همون پشت داریم میزنیم. نه اصلا کلا ممنوعه. دوربین که داره تو رو میگیره. عمو اولی کارتمون خود بالا خودمونه. اولین بار نیست. آره وایس از من چی میگم. که زدی گوش کن، من تازه دعوا دادم اومده همین روز اوله. هر جایی که زدی برو همیشه همونجا بزن. هر جایی که ما همیشه همینجا میزنیم. اینجا میزنی؟ همیشه همینجا. اینجا میزنی، چی میزنی؟ همیشه همون شخص رو بزن. اینجا نزن. من تازه امروز شیفت اول موقع یه لحظه بگو خواهد بگو خوب خب بنزین مثل این که نمیشه بزنی. اینجا بنزین سهمیه بندیه. توی بندر عباس به علت قاچاق بنزین همینطور که دیدید نمیذارن کسی بنزین بزنه. ما میخوایم واسه دریا بزنیم، طرف حالا یه ربطی نداره دیگه، بس میکنن. حالا نمیدونم میشه بزنیم یا نه. واقعا بندر عباس شرایط بنزین خیلی بده، یعنی صفای طولانی وای میستن. اگه کارت نداشته باشی به هیچ عنوان نمیتونی بنزین بزنی. خب آقا بالاخره با بدبختی بنزین رو گرفتیم، یعنی از قاچاق مواد بدتره. نمیتونستیم ویدیو بگیریم با این جایگاهیه. این که اونجا مشغول کاره، خوردم جر و بحثمون شد، گفت ویدیو داره میگیری. بعد من ویدیو نمیگرفتم، اون جایگاه بغلی خلاصه قانع شد که بده. حالا یه انعامی هم بهش دادیم بابت این، چون واقعا تو این شهر بنزین گرفتن ممنوعه. اگه مثلا این ویدیو موقع بنزین زدن توی باک ماشین، نه از این بشکه‌ها ویدیوش در بیاد، ممکنه این جایگاه رو جریمه کنن. خلاصه گرفتیم بنزین رو، داریم میریم سمت قایق. مرحله بعدی میشه یخ. اومدیم اینجا یخ بگیریم، 2 تا قالب، چون بعد یخ ببریم رو قایق، میندازیم پشت ماشین. بعد یخ ببریم، چون به هر حال اگه ماهی بگیری یا به هر حال نوشیدنی، چون اینجا خیلی گرمه. من میخوام برم حساب کنم پول یخ رو، بیام یخ رو تحویل بگیریم. ما اومدیم جلوی پارکینگ قایقا. اینجا پارکینگی که قایقا هست و متأسفانه یه قایق جلوی در پارکینگ می‌خواست بره بیرون، شکست چرخش و باید بمونیم تا یه حالا یه تراکتوری بیاد این قایق رو ببره که ما بتونیم قایقمون رو بیاریم بیرون. هم شانسمونه. این قایقیه که ما باش می‌خوایم بریم. این قایق واسه آقا حسینه، اون که داره میاد سمتمون، دوستمون. قبلا دیدین توی یکی از ویدیوها. اینم که محمد دیگه. باش محمد، آماده است قایق؟ آماده حرکت. میریم دیگه بچه‌ها. الان می‌خوایم این روماشو برداریم تا اون قایق از جلوی مسیر ورداره و ما دیگه بریم، چون دیگه داره تاریک میشه. ما می‌خوایم شب ماهیگیری کنیم. داریم همچنان وسیله‌ها رو میچینیم. این قایق هنوز ور نداشته. از اونم به وقت ایران شروع شد. اینجا هوا تاریک شده. تازه قایق رو تونستیم از پارکینگ بیاریم بیرون.
وسایل رو بار زدیم و داریم میریم سمت دریا. رسیدیم به مرحله پایانی. این کار اصلا آسون نیست بچه‌ها، خیلی دردسر داره. ما الان 2 شبه داریم این قایق آماده می‌کنیم. خورده خرابی داشت، پمپش خراب شده بود، خلاص تعمیرش کردیم تا بیایم. این همه طول کشید. منظور خیلی راحت نیست، اینجوری نیست که مثلا فکر می‌کنی قایقو میارم میندازن تو آب میرن، نه. تازه رسیدیم لب آب، کنار ساحلیم، تاریکه، نمیدونم خوب دیده میشه یا نه. الان یه تراکتور آورد اینجا، می‌خوایم قایقو بندازیم تو آب. بعد یه ذره بعد هولش بدیم، آب داره میکشه عقب، جزر اومده. بعد قایق رو هول میدیم که این چرخ از زیرش در بیاد و ورش میداریم. من اومدم سوار قایق شدم، اینا دارن هول میدن. میگه تو هم باید میمدی کمک میکردی. ولی من باید ویدیو بگیرم. اومدم بالای قایق، دارن هول میدن که اون چرخ رو از زیرش برداریم. نمیدونم دیده میشه یا نه، یک کشتی اینجا به گل نشسته، باید انقدر وایسه که آب برگرده، حالا 1 روز 2 روز 3 روز معلوم نیست، که بتونن کشتی رو اینجا ببرن. آقا من نقش ناخدا رو دارم، اینا دارن هول میدن فعلا. حال میده قایق سواری این، چون این صندلی داره قشنگ، فرمون و حالا هنوز کار کردنشو بلد نیستم، باید ببینم چطوریه. راه افتادیم خلاصه. بچه ها همه نشستن. آقا وحید، آقا محمد، همه‌شون خسته شدن، هول دادن. ناخدا هم که اینجاست. ناخدا با خدا. ما رسیدیم مقر ماهیگیری، یه جا وایسادیم همینجوری. اینا دوستان ما لوکیشن دارن که هر جا میرن مخصوص ماهیگیریه. وایسادیم اینجا، لنگر انداختیم. دوستان هم دارن بساط ماهیگیری حاضر میکنن که شروع به ماهیگیری کنیم. اینم قلا به منه. ناخدای ما عمو حسین میگه بساط مشروب خوری هم براست. اینو بعد حاضر کنیم، این قلاب و بندازیم تو آب، ببینیم چیزی گیرمون میاد نه. حالا ماهی گرفتم، حتما میگیرم ویدیو ازش بهتون نشون میدم. یکی از دوستان علی آقا ماهی گرفت. علی اسمش چیه ماهیه؟ آمور. این اولین افتتاحیه ماهی. ببینید خالخالیه. این وزنش چقدر میشه علی؟ یه 4-5 کیلو میشه. فکر کنم 300-400 گرم میشه. یه 400-500 گرمی میشه. منم یه دونه ماهی گرفتم. شبیه همون ماهیایی که داشت علی گرفت. منم یه دونه مثل اون گرفتم، یه ذره بزرگتره. فکر میکنم 600-700 گرمه. جانم. اسمش چی بود علی؟ آمور. ماهی آمور. مثل اینکه ماهی خیلی خوشمزه ایه و نسبت به ماهی دیگه هم یکم گرونه. اینه. خب داشت وحیدم یه ماهی گرفت. اسم ماهی چیه داداش؟ ماهی سرخو. ماهی سرخو اسمشه. خالدار. اینم خالش هم بگیر. خال رو این کنارش. خال مثل هندیاست. باز هست، نگاه کجا گیر کرده. اینجا نگاه به طرف به خدا. اینم عمو حسین ماهی گرفت. چقدر بزرگه، کمر درد نگیره داداش. بازش کن. خب داشلی ما یه دونه دیگه گرفت. اینم آموره. امشب شب تو علی. کامل خورده. ماهی کلا قلاب کامل خورده رفته پایین. نمیشه درش بیاری. این هم یه دونه دیگه دوستان. امشب فکر کنم همه رو باید از این ماهی ها بگیریم. آموره چیه؟ تا شمیر ما یه ماهی گرفت. امشب شب آموره.
صبح شد و ما همچنان داریم ماهیگیری میکنیم. اما حسین یه ماهی خیلی بزرگ گرفت، آمور پدر بزرگشون رو گرفت. کل شب و درگیر ماهیگیری بودیم. طلوع خورشید رو داریم، ما همچنان در حال گرفتن ماهی در تلاش. ما رسیدیم به ساحل، خیلی اذیت شدیم موقع برگشت، باد زیاد بود، دریا موج داشت و قایق میخورد زمین. الان اومدیم قایق به گل نشست، دوباره هلش دادیم بردیم تو، این چرخه رو آوردیم که سواری کنیم و ببریمش بذاریم تو پارکینگ. تراکتور هم که داره قایق رو میبره به سمت پارکینگ. یه موضوعی که خیلی مهمه، دوست داشتم با پهباد پرواز کنم، ولی بچه‌ها خلیج فارس خیلی جای استراتژیکی، اصلا نمیشه به جمعان پرواز کرد. سریع درونتون میزنن و ما هم اینجا همه جا ضد هوایی هست. ما اونجا که رفته بودیم نیرو دریایی بود و قشنگ ضد هواییاشون میدیدیم. خیلی جای خطرناکیه واسه بلند کردن پهباد و ممکنه کلی دردسر میشد واسمون اگه پرواز میکردیم. یه قسمت امتحان کردم که پرواز کنم با پهباد، در جا جی پی اس همو زدن و خیلی شانس آوردم تونستم پهباد برگردونم، چون ارتفاعم خیلی کم بود. وگرنه میزنن و سریع تو چند ثانیه میان بالا سرت. حالا اگه خشکی باشی با ماشین، توی آب باشی با قایق، میان سریع پیدات میکنن از طریق جی پی اس و خیلی واسه دردسر سازه. بهتره که اگه پهباد دارید اینجا پرواز نکنید، یا یه وبسایتی هست باید توی ریجستر کنید. معلوم نمیشه قبول کنن که پرواز کنید یا نه، ولی شما میتونید شانستون رو امتحان کنید. اگه پهباد دارید برید اون تو ثبت نام کنید، بعد توضیح بدید چه ساعتی چطوری میخوای پرواز کنی و به چه دلیل. اگه قبول کردن که میذارن، قبول نکردن هم که دیگه راهی ندارید. اگه هم بدون مجوز پرواز کنید، گفتم واسهتون دردسر بزرگی میشه. اگر میخواید ماهیگیری کنید تو بندر عباس، حتما شب برید مثل ما و صبح برگردید. الان ساعت 9 صبح که ما رسیدیم، ساعت تقریبا 6:30 رو افتادیم تا برسیم شد 9. الان هم اینجا قایقو دارن ترتمیز میکنن که وسایلمون رو برداریم بریم سمت خونه، چون واقعا از الان اوج گرماست و اگه نتونی بیای تو این ساعت واقعا اذیت میشی، چون اینجا بیشتر قایق‌ها مجوز نمیدن که مثلا طرف بخواد قایق وزر حرفه‌ای درست کنه، کولر و این چیزا داشته باشه، مجوز نمیدن، دلیلش هم معلوم نیست. بعد از بیرون هم که بخوای قایق وارد کنی اونم نمیذارن. به هر حال کلا مشکلات تو ایران همینجوریه. اگه ماهیگیری رفتید شب برید پس.